پشت هر آهت چرا می آوری ای داد را؟ پشت هر آهت چرا می آوری ای داد را؟ خون نکن بانو دل این شاعر ناشاد را. در غزلهایم همیشه رد پایی از تو هست، از کجا آورده ای حکم ورود آزاد را؟ بی تو بودن را فدای با تو مردن می کنم، شک نکن بسیار دارم غیرت فرهاد را. هرچه پوشیدم نشان صلح و کوشیدم نشد، زندگی پایان نداد این جنگ مادرزاد را. زندگی بی شعر یعنی زندگی بی زندگی. درک کن حال من خود کرده معتاد را. ظاهرن آرامم اما مثل کوهی داغدار، پشت بغزم بار کردم آتشین فریاد را. دوستت دارم شمارش را نپرسی بهتر است. دوستت دارم شمارش را نپرسی بهتر است. ذهن کم می آورد گنجایش اعداد را. بی تو می میرم ندارد، با تو خواهم مرد، چون وضع کردم در خود این قانون نوبنیاد را. با درود و سپاس و خسته نباشید به شیرزنان و دلاور مردان میهن مقدسمان، و با آرزوی پیروزی هرچه سریتر ملت شریف و دربندمان بر اهریمنان جهل و تاریکی، تبعیض و خرافه، لحظاتی را در کنار مجتبی سپید، شاعر برجسته و جوان و پر احساس میهن عزیزمان میگذرانیم. نگرانت شدم آهوی فراری برگرد، نگرانت شدم آهوی فراری برگرد، کارم امروز شده لحظه شماری برگرد. جنگل آبستن صد حادثه خونین است، طاقت دیدن چنگال نداری برگرد. شیرهایی به هواداری تو مأمورند، و نه هر ثانیه صد بار شکاری برگرد. به خدا ایل و تبارم به تو عادت دارند، تو عزیز همه ایل و تباری برگرد. همه اهل محل بی کسیم را دیدند، تا نگفتند چرا بی کس و کاری برگرد. من که معتاد نگاه تو شدم حرفی نیست، لااقل قدر کمی رفع خماری برگرد. به گمانم نکشد کار دلم تا فردا، کار امروز به فردا نسپاری برگرد. علت بوسیدن اجبار میدانی که چیست؟ تو موافق نیستی این کار میدانی که چیست؟ این جنون هر وقت میبینم تو را سر میزند، بوسه میخواهد دلم، اصرار میدانی که چیست؟ مثل داروهای کم پیدا نبودت فاجعه است، من پر از درد تو هم بیمار میدانی که چیست؟ دستهایم را بگیر و چشمهایم را ببین، لااقل یک مرتبه یک بار میدانی که چیست؟
بی جوابی پاسخ دردآور چشمان توست، از سکوتت خستم بیزار، میدانی که چیست؟ من فقط بوسیدمت، اینقدر نفرینم نکن، منطقی رفتار کن، رفتار میدانی که چیست؟ آمرانه، ظالمانه، جاهلانه، هرچه هست دوستت دارم، تو را بسیار، میدانی که چیست؟ از کنارم رد شدی بی اعتنا، نشناختی، چشم در چشمم شدی اما مرا نشناختی، در تمام خال بازی های عهد کودکی همسرت بودم همیشه، بی وفا نشناختی، لیل باز کوچه مجنون صفت ها، فکر کن جنب مسجد خانه آجر نما نشناختی، دختر همسایه یاد جرزنی هایت بخیر، این منم تکتاز گرگم بر هوا نشناختی، اسم من آغاست اما سالها پیشی نبود، ماه بانو یادت آمد مشتبا نشناختی، کیست این مرد نگهبانت که چشمش بر من است؟ کیست این مرد نگهبانت که چشمش بر من است؟ آه آری تازه فهمیدم چرا نشناختی. این منم خون جگر از بد دوران خورده، مرد رندی که رکبهای فراوان خورده، غم ویرانی خود را به چه تشبیه کنم، فرض کن کوه شنی تنه طوفان خورده، عشق را با چه بسازد، به کدامین ترفند شاعری که همه عمر غم نان خورده، چه به روز غزل آمد که همه منزوی اند، قرعه بر معرکه معرکه گیران خورده، با چنین فرقه نسناس یقین پاپوش است اتهامی که به شخصیت شیطان خورده، دشتمان گرگ اگر داشت نمی نالیدم، نیمی از گله ما را سگ چوپان خورده، جرم من فاش مگوهاست و حکمم سنگین، چه کند شاهد سوگند به قرآن خورده، شعر هم عقل ندارد که در این شهر شعور گذرش بر من دیوانه دوران خورده. همسفر، قصه من قصه شیرینی نیست، مختصر عرض کنم حال سخنچینی نیست، من هنرپیشه خندان درون گریانم، واقعیت همه آنچه که میبینی نیست، سنگک و ماست کمی هست، بفرما و ببخش، سفره کارگری سفره رنگینی نیست، او که در عالم بالاست به او محتاجم، حاجتم در طبق آدم پایینی نیست، دل به دنیای دلازار نباید هم بست، به وفاداری این فاحشه تضمینی نیست،
مرگ اگر وقت شناست بتازد در من. بیش از این تاب خدازاری و غمگینی نیست. گریه در حال نوشتن چه صفایی دارد. گرچه این شعر پر از دغدغه آیینی نیست. آبری میزده و دلزده از تزویرم، مستی و راستی از اهل قلم دلگیرم. شهر من شهره شاعرکشی و شحنگریست، به دلیلی که نمیدانمش اینجا گیرم. چه کسی دیده غم واقعیم را در شعر؟ من که مشهور غزلهای پر از تصویرم. شعر درد است و این درد به غایت دلچسب، اعتیادی است که ناجور به او زنجیرم. نفسم شعر و تنم شعر و روانم شعر است. من اگر شعر نباشد به خدا میمیرم. مثل این کودک تریاک فروش سر خط، دست تقدیر چنین ساخته بی تقصیرم. غزلم شکوه منظوم نباید میشد. غزلم شکوه منظوم نباید میشد. چه کنم بسته به احساس قلم میگیرم. بدرود تا درودی رساتر و عاشقانه تر. زن زندگی آزادی، مرد میهن آبادی.